یکی از جالبترین و در عین حال پیچیده ترین معماهای قرآن که در طول تاریخ ذهن بسیاری از مفسرین و دانشمندان اسلامی را به خود مشغول داشته، هفت آسمان است. روشن شدن این موضوع برای گشوده شدن کلید فهم بسیاری از مهمترین مفاهیم پوشیده قرآن مانند جن، شیطان، مصابیح و بروج بسیار حیاتی است. از همان ابتدای نزول قرآن در حول این مفاهیم و آیات پرسش‌های زیادی از شخص پیامبر و سایر پیشوایان به عمل می آمد که وجود احادیث فراوان در این زمینه گویای آنهاست. به خاطر تکرار زیاد هفت آسمان در قرآن، مسلمانان به اهمیت درک آن به خوبی پی برده بودند و تلاش زیادی بدین منظور نمودند. اما با توجه به مشکلاتی که در فهم مسئله وجود داشته، تمامی این کوشش‌ها با ناکامی همراه بوده است. به جرئت میتوان گفت که تاکنون هیچ مفسری نتوانسته است مدلی از هفت آسمان ارائه نماید که با تمامی آیات مربوطه و دستاوردهای تجربی بشر همخوانی داشته بدون عیب و نقص باشد. از همان قرون اول هجری مسلمانان برای حل مشکل هفت آسمان علاوه بر قرآن و حدیث به کتب پیشینیان نیز مراجعه می‌نمودند، چرا که بسیاری از مطالبی که در قرآن آمده در کتب آسمانی دیگر نیز بدانها اشاره شده است. اما متاسفانه در زمینه هفت آسمان نه در تورات و نه در انجیل مطلب قابل ذکری نیامده است. چون مفسران در پی پاسخی روشن در زمینه هفت آسمان از حدیث و تورات و انجیل راه به جایی نبرده‌اند، پیداست که عقاید و نظریات متداول بیشترین نقش را در تفسیر آنها داشته است. از این رو باید دید که آگاهی اعراب صدر اسلام در زمینه مسائل تجربی و نجوم در چه سطحی بوده است و آنها نسبت به جهان چگونه می‌اندیشیدند. حقیقت آن است که علم نجوم در دوران جاهلیت در بین اعراب در مقایسه با سایر کشورها بسیار ناقص و ابتدایی بود، حال آنکه هندیان، ایرانیان و به ویژه یونانیان قدیم در علم نجوم پیشرفت‌های چشمگیری داشتند و ستاره شناسان بزرگی در بینشان پدید آمده بودند. شناخت اعراب جاهلی در زمینه نجوم منحصر به شناخت بعضی از سیارات و ثوابت یعنی ستارگان بود و این نیز بدان سبب که برای جهتیابی و حرکت در مسیح صحیح در دل صحراها و شنظارهای بی خط و نشان چاره‌ای جز آشنایی با برخی ستارگان نداشتند، چرا که در غیر این صورت در دل بیابانها هلاک می‌شدند. البته باید توجه داشت که شناخت نجومی یهودیان و مسیحیان شبه جزیره نیز بهتر از اعراب نبوده و در تورات و انجیل هم چیزی که بتواند به آنها آگاهی بیشتری بدهد وجود نداشت. از اینجا به خوبی روشن می شود که درک اعراب از آیات قرآن در زمینه نجوم بسیار محدود بوده و حد اکثر چند آیه که ظاهراً با معرفت ابتدایی آنها سازگاری داشت می‌فهمیدند و در مقابل بسیاری از حقایق پیچیده نجومی نظیر همین هفت آسمان و بروج برای اعراب غریب و ناشناخته بود. به مرور اعراب و کلاً مسلمانان برای روشن شدن این مفاهیم رو به راه‌های دیگری نمودند. استفاده از تجربیات و نظریات اقوام دیگری که در زمینه نجوم کار کرده بودند، توجه آنها را به خود جلب کرد. به ترجمه و خواندن کتب ایرانی و هندی و سپس یونانی روی آوردند.
آنچه مسلمین را بدین کوشش‌ها و پیجویی‌ها در امر آموزش نجوم برمی‌انگیخت، آیات و احادیث بسیاری بود که بر اهمیت این علم و رابطه‌اش با خداشناسی تأکید می‌کرد. به عنوان مثال در آیه 190 از سوره آل عمران چنین آمده است: همانا در آفرینش آسمان‌ها و زمین و پیامد شب و روز دلایلی است برای خردمندان، آنهایی که چه در حالت ایستاده و چه نشسته و یا به پهلو خوابیده خدا را یاد می‌کنند و در خلقت آسمان‌ها و زمین می‌اندیشند، گویند پروردگارا این را بیهوده نیافریدی، تو منزهی، ما را از عذاب آتش در امان دار. در اواخر حکومت امویان و اوایل خلافت منصور عباسی با ترجمه کتب یونانی به عربی، مسلمین یکباره از عظمت معرفت یونانیان در نجوم شگفت زده شدند. به ویژه کتاب بطلمیوس در زمینه علم نجوم که در عربی به نام مجستی شهرت یافت، همه را خیره کرد. بطلمیوس بر اساس علم هندسه توانسته بود حرکات کلیه ثوابت و سیارات را توضیح دهد. محاسبه و پیشبینی صحیح کسوف و خسوف و موارد دیگر از این قبیل ایمان مسلمین را نسبت به حقانیت مطلق کتاب مجستی و نجوم بطلمیوسی راسخ می‌کرد. از یک سو درک ناچیز اعراب از نجوم و از سوی دیگر به خاطر ارج و اهمیتی که قرآن برای این دانش قائل بود، طبیعی است که وقتی مسلمین با چنین کارایی و عظمتی در نجوم بطلمیوسی روبرو شدند، آن را به عنوان حق مطلق بپذیرند و مبناسی خود قرار دهند. از اینجاست که مفسران در جهت تطبیق مفاهیم نجومی قرآن با هیئت بطلمیوسی به کوشش پرداختند و دست به تأویل این مفاهیم از جمله 7 آسمان زدند. بطلمیوس مؤلف کتاب مجستی در 1.5 قرن قبل از میلاد در مورد چگونگی حرکت ستارگان اعم از ثوابت و سیارات نظریه‌ای بدین مضمون ارائه داد. زمین کره ثابتی است که دیگر اجرام سماوی بر حول آن می‌گردند. اطراف زمین را کره هوا احاطه کرده و کره هوا را هم کره آتش در بر گرفته و فلک قمر نیز کره آتش را در میان دارد. فلک قمر ماه و ستاره‌ای ندارد. سپس فلک عطارد، فلک زهره، فلک شمس، فلک مریخ، فلک مشتری، فلک زحل، هر کدام به ترتیب بر فلک قبلی احاطه دارد و هر یک از آنها ستاره‌ای دارد که به آن شناخته می شود. بر فلک زحل فلک هشتم بزرگی احاطه دارد که همه ستاره‌های ثابت مانند میخ بر پیکر آن کوبیده شده است و بعد از آن فلک نهم یا اطلس می باشد که همه افلاک در شکم آن قرار دارند. فلک اطلس یا فلک الافلاک خود ستاره‌ای ندارد و قطر آن نامحدود است. در هر شبانه روز این فلک با همه افلاک درون آن یک بار به دور زمین میچرخند. این مدل از کیهان شناسی چون بهترین و کاملترین برای توزیع وقایع کیهانی بود، نزد همه دانشمندان و حکما و فلاسفه قدیم مقبولیت یافت و تا حدود 1500 سال بر علم نجوم حاکمیت مطلق داشت. در تطبیق قرآن با این دستگاه نجومی، مسلمین به تأویل مفاهیم ناآشنای قرآن پرداختند و بی توجه به واقعیاتی که مورد نظر قرآن بود، با کمترین قرائن موافقی اصطلاحات را به میل خود توجیه و تعبیر می کردند.
آنها اصطلاح فلک در قرآن را دقیقاً معادل با اصطلاحی گرفتند که در هیئت بطلمیوسی به منظور دیگر به کار برده شده بود. حقیقت آن است که در قرآن ذکری از تعداد فلک‌ها به میان نیامده و تازه اگر صحبت از تعداد شده از 7 است که در رابطه با آسمان و نه فلک می باشد. آنها برای انطباق این دو مجبور به توجیه و تعبیرهای غیر موجه در مورد دیگر مفاهیم قرآنی مانند کرسی و عرش شدند. البته طبقه و تو در تو بودن 7 آسمان از نظر قرآن مستمسکی به دست ایشان میداد که آن را با افلاک بطلمیوس منطبق سازند. این سازگاری ظاهری آیات قرآن با نظریه بطلمیوس از یک سو و نیز موفقیت این نظریه با مشاهدات حسی و تجربیات محدود زمانه در نجوم از سوی دیگر موجب شیفتگی و تسلیم مفسران اسلامی در مقابل تفکرات فلسفی یونان شد. آنها از نظریات بطلمیوس به عنوان حقایق مطلق و مورد تایید قرآن دفاع می‌کردند. این تصور مطابقت قرآن با هیئت بطلمیوس چنان مقبولیت یافت که بسیاری از مستشرقین پنداشتند که قرآن نظریات کیهانشناسی و نجومی خویش را از یونان قدیم اقتباس کرده و چیز تازه و نوی ندارد. ذکر این نکته لازم است که وقتی در مطابقت یک مدل تجربی با قرآن تحقیق می‌کنیم، سازگاری چند آیه کفایت نمی‌کند. شرط مطابقت آن است که تمامی آیات قرآن در آن زمینه مدل مورد نظر ما را تایید نماید و در هیچ آیه‌ای با تناقض مواجه نشود. وجود تناقضات و نارسایی‌ها در هیئت بطلمیوسی به مرور کم و بیش احساس کردید و صاحب نظران و دانشمندان را در شماره افلاک و اوضاع و نظامات آنها دچار سرگردانی می‌کرد. به طوری که برای حل مشکلات ناشی از نارسایی‌ها و تناقضات در هر گوشه از مدل فوق با مشکلات و تناقضات جدیدتری مواجه می‌شدند. تا آنکه در قرن 16 میلادی کوپرنیک لهستانی ادعا کرد که خورشید مرکز سیارات است و زمین و سایر سیارات به دور خورشید میچرخند. چندی بعد گالیله صحت این نظریات را با کمک تلسکوپ به طور تجربی اثبات نمود و ضربه مهلکی بر پیکر نظریه بطلمیوسی وارد کرد. در همین دوران کپلر شکل مدارهای سیارات را دقیقاً محاسبه و معین کرد و بالاخره نیوتن تمامی مشکلات نظریه جدید را برطرف ساخت و به عنوان دستگاهی نوین در نجوم به تبیین پدیده‌های آسمانی پرداخت. با سقوط نظریه بطلمیوسی، مفسران اسلامی به تدریج دیدگاه نوین در نجوم را پذیرفتند و با تکیه بر آن به تفسیر آیات مربوطه پرداختند. مفسران که در گذشته بر پایه نظریه بطلمیوسی نتوانسته بودند توجیه دلچسبی برای آیات قرآن در زمینه نجوم پیدا کنند، این بار روزنه امیدی در دستاوردهای علمی جدید می‌جستند. اما 7 آسمان به خصوص عدد 7 آن همچنان مشکل لاینحلی باقی ماند. بدین سبب عده‌ای از آنها معتقد شدند که منظور قرآن